Doje zile obio. Doje zile obio. Vay bana. سلام خاله. سلام. دیاری بیام. تا بندی بعد این سرما پرسسی ببرم. وای ما او رو بیریم بریم بیا چپری زدیم بیو من تشش نامم بس مردک صاحب زمین یا پیاز صاحبی زمین بی ایمان اوی رگو ایریترین یک ریچه رو ایمان ایمان ایش کنه این که یک ریچه رو آرسی میآید چی واسه ببرید تا خواه بس این ایال روسه ببرم وای بس روزانه تو یک ریچه ببرم دست در نکنه خراب و بیتا بره ما تا یک صد تشکو بعد بالون فقط ستایل بخوزید ستای زندگی کنید بازی کنیم بیت خواب حیال اخی بیسته در میره خم و تاب نوچه و مخمی و خنو همی ایا تا ببرم ما تا خدا ورد داشتارای سیتی تا توی داری منه یه جای کرای کنی منه یه جای بروریم بیتا بره آرا بی قضا کنه دست در نکنه روا و رد بیا ویسی ویسیم تا بای خانم برن ما ویسی دست در نکنه خراب بی قضا Kaynına boyayayım. ها خواهی نه خواهی چه شو کنی خواهی بین چه میرو خواهی باریم شو چه کنیم نه فری بوی نه نیم سکنی ارزا داری که بنم شو تاس بخوای برپر دارو تا بورم شو والا خالی شوار دا که کرده بابو تا باریم شو باید داشت تا انگلیس ده همونه مجلانی که ای تا کنیم آنه خراب بی قضا کنه خراب رد یا دست در نکنه
نکنه غاده حقیقت کسیک میکنه تو کسیک میدم از آزاد اون که برای داخل ساختمون واسه میرم این ترسان باید سیم بکن باید تو هم بیان سی تو دست در نکنه ای شاه خراب قضا کنه ایمان نخ بدیم نخ شدیم ها ملت کن داریم ها این بچه کی بر فوتا بی ایمان یا توی بیم تو هم کرش یک کری داشت مریض بیزون بسر تو پنج بی ایمان میره هرچی روز استریا چی چشی و سیگاری چشی اون سایه هم دالا دست موزه نهای اون بیاره اجازه بدی که سرسلان نکی یه وقتی هم شو میره احسابش بود توی در دست در نکنه ایران شد تعمیل موکو دست در نکنه خدا بی از این آسوسی تو گنزی رو داد گناه داره بی پناه دست بعد در بر نکنه خدا خشش نیام خدا بی قضاد کنه دست در نکنه تا خشم من خشی با کنه میاد دست جای در دوست نکنه ای شاه چی تو یده داری؟ امشالش همین امشالش همین بیکاشتی آه بزرگ داشتیم یا زمین داری نه تو زمین نه والا نداریم پس زمین هم کول بی آه زمین هم نداری نه زمین آه خیلی نیزونیم سی تو که یه زمینی بود تو حالا یه پلاک توی ساختمون راست کنیم دوست میسی دست در نکنه هم خدا هم قضا تو کنه هم باز جور کنم شاید خیلی یک جوری اومد دست در نکنه همی صاف زمین گری ترین یک ریشه یا چی منمی زمین اون ولوریم من دستش در نکنه هم هیچ خوب دلیسو که یا چی بلمو یا چی که ممکنه ولوریم یا چی مخانخم یا زمین ای ایلا پترا شدیم این نظافت کاری یه چی هم برای کارگری یه چی هم دیگه خدا بزرگ یکی هم خیلی یه چی کمک شد والا پخت تایسو مکو بیدیم میسه همی من این سرا چون مهمتامنه خدا کمک نه امیر چای راستی تو مجیری دست در نکنه دست در نکنه تربیتی نداریم این مردم زشته انجام بیم و در این مسلمانی درستیم نه بیتره کی نه او شخصا شد خالص دیگه دست در نکنه خدا بیتضاب کنیم نوش جون ترسون بیایتی هم رو بیاتی خزولی نکنیم دست در نکنه دست در نکنه یاد کو سردش یاد چی مامی یه لغمشون برانسی تو دست در نکنه خرابی قضا کنه همیشه اونجا آوردیم و نداشتیم این برکنیم باش بیاییم خرابی قضاش کنه خدای آوردیم ایمان او و ما آرام را می‌کنه دلشتونه بیرون زندانی خواست آرام بی‌تمان نگید برای خدا اون کچل موتر خاله خاله تا سفر خاله بیا دست در نکنه خاله
دست در نکنه خاله خواهی قضاتنه دست در نکنه ای شا دست در نکنه